سلام دوستای عزیز، با امید که جور صحتمند باشین با همه خانواده. خوش آمدین به برنامه نگینه با من مهناز عالم. خوشحال هستم که بازم میمان خانه های شما شده امشب. برنامه امروز ما بسیار یک برنامه جالب است که 3 بخش داریم نش. بخش اول ما راجع به ارزش دادن با چیزایی که زیاد خوش ما میاد. بخش دوم ما راجع به فایده های صبح وقت خیستن که ما این بخش فقط و فقط از خاطر دوستای عزیز جور کردیم تا که دیگه تا وقت خو نشن در روزهای مکتب. و بخش سوم ما یک ذره راجع به اسامی یفته نگینه ها گپ میزنیم. به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنیم. بخش اول ما راجع به ارزش دادن به چیزایی که زیاد خوش ما میاد و خواستای ما است. ما نباید است که خواستای خود قربانی کنیم از خاطر که میخوایم که یک کس خوش شود یا میخوایم که یک کس احترام کنیم. ما میتونیم که به بسیار خوبی ازشان پرسان کنیم و شاید دونمو شخص خوششان بیاد. اگر خوششان نامد اون شخص حتما اگر شما به بسیار خوبی پرسان کنید به بسیار خوبی پس میگیتانه که نه من نمیتر میخوایم. باز حتما که به خوبی برتان بگوید شما قبول میکنین دیگه، درک میکنین. اما یگان موضوعات هست که مردم ناق خواستای خدا قربانی میکنن و نمیگن به یک کسی، کلش در دل خود میگیرن. یک مثالش برتان میگم. روز سالگیریتان است و شما بسیار قابلی دلتان میشه، اما نمیخواین که مادر جانتان بگوین که قابلی پخته کنه از خاطر که میفهمین که زیاد جنجال داره قابلی پخته کردن. قسمه که میفهمین قابلی زیاد چیزایی داره، برنج است، زردک است، کشمش است، گوشت است یا مرغ است و بادام و پستا هم است. اما یگان شخصا که مثل در خانه پخته میکنن و قدر نمیندازن. زیاد چیزا داره، نمی قابلی که باید زیاد زحمت بکشید تا که پخته کنی و تیار کنی. اما شما مادرتان نمیگین از خاطر نمیخواین که بزامت شوه و زحمت ببینید در پخته کردن غذا. از اون خاطر یک چیز آسان برشان میگین که خب مکرونی برام یک ذره کن. اما مادرتان در واقعیت براتون بسیار خوش میشه تا که برای شما غذای دلخواهتان در روز سالگیریتان تیار کنه. از اون خاطر قسم خواستا را نگیرین در دل و بسیار خوبی میتونین پرسان کنین مادر جان میفهمم که زیاد جنجال است، ببخشی اما میشه که برای نمیم روز سالگیریم است این نمیره برام تیار کنی یا نه؟ و حتما مادرتان خوش میشه. یک مثال دیگهش لباس خریدن. میتونین به بسیار خوبی اگر همراه مادر یا پدرتان یا یک کلانتان یا یک خوار یا بیادرتان بیرو باشین، اگر یک چیز برتان انتخاب کنه بگوید که اینمی والا در جانت بسیار خوب میگه و شما بگوین شما در واقعیت خوشتان نمیاد قدر اما بگوین که خوب میگیرین. میتونین به بسیار خوبی برشان بگوین که خب مادر جان یا پدر جان یا خوار جان یا بیادر جان یا هر کسی که بود اینمی جان اضافه کو، بگو که من اقدر خوشم نبودم و حتما تلاش میکنن تا که یک چیز پیش خوبتر برتان پیدا کنن و شما هم میتونین که یک چیز خوبتر بر خود پیدا کنین که خوشتان بیاد. یک چیزی که پیدا کردین از نگاه کالا خریدن ایست که مادر پدرم زیادتر خوش میشن وقتی که من یک چیزی که زیاد خوشم میاد بگیرم نسبت به چیزی که قدر خوشم نبیاد اما خودشان چیز کنن. البته مادر پدر که میخواب کنه یک چیز یک مزی خاص میته برشان وقتی که ببینن در جان اولاد، اما یک آن وقت شما میتونین که ازشان
پرسان کنین و انتخاب کنین. یا اگر یک رنگ خوشتان نامد که مثل یک جمپر چند رنگش هست، مادرتان یا پدرتان میگه خب من اینمی رنگ سیاه خوشم میاد، اما شما شاید رنگ سیاه را خوش نداشته باشین از خاطر که رنگ نیست. از اون خاطر میتونین که بگوین که خب من اینی رنگش میخوایم، اگر یاسمندی را خوش دارین یاسمندی شه بگیرین، چیز بده نیست. یک مثال دیگهش که یک ذره سخت‌تر است گپ زدن راجبش، کار کردن در گروپ است که من در مکتب چی دروغ بگویم قدر خوشم نمیاد. من زیادتر خوش دارم که تنها کار کنم و قدر زیاد امرای دوستای دیگه کار نمی کنم که قدر گپ خوب نیست، از خاطر قدر اجتماعی نیستم متاسفانه تا که میتونم خوش میکنم، اما قدر علاقمندش نیستم. از خاطر ببخشین، از خاطر چی؟ از خاطر که یگان نفرها می باشند در گروهتان، از هر گروه یک نفر داره که حتما میگه که اگه یک کار کنی میگه نه اینمی غلط است، مثل باس ورق میکنه، مثل صاحب خانه ورق. او قسم نکنین دوستای عزیز، اما اقسمام نباشین که هیچ گپ نزنین و چپ بشینین در کنج هیچ کار نکنین. اگر یک نظر داشته باشین یا میخواین که یک چیز تغییر بدین در کارتان، میتونین که به بسیار خوبی پرسان کنین که خب اینی کار میشه، یا میتونین که یگان ایدیایتان برشان بگوین، یگان فکرایتان نظر بدین. بله، و حتما نفرایی که در گروهتان هست براتان میگه که خب اگر خوششان نامد به خوبی میگه تانه که نه قدر خوشم نمیاد، و اگر خوششان آمد بیخی خوش حتما زیاد خوششان میاد میگه بسیار هوشیار بودی والا. اما اقسمام نباشین که ببینین یک چیز قدر به دلتان نبود بگوین که الله این چی هست، چرا اقسم میکنی؟ جورش گوی اقسم نگوین و بسیار خوبی بگوین شاید. Our first part of the show is about valuing what we want, and we should not keep our requests to ourselves. If you want something, ask for it. Politely ask for it, and you will definitely get what you want back. You usually keep what you want in your requests in your heart just because you want to make someone happy, or you don't want anyone to get sad, or you want to really respect someone and make them feel proud or something. But it is good to ask for your requests politely, as you will get them in return. One example I'm going to share with you all. It's your birthday and you really, really want kabuli for dinner. You really want it because it's your favorite dish. But you know that it has lots of components and it will take a lot of time for your mom to prepare. And you need lots of energy because there is a lot of steps to cooking this delicious dish. You have to cook the rice, you have to cook the carrots, you have to cook the raisins, you have to cook the meat or the chicken, and some people like to add almonds and pistachios. So that is usually how it is traditionally prepared. However, some people at home, they just do it without almonds and pistachios. So that is what I wanted to share with you all. And so you don't tell your mom, basically, that you want this special dish because you don't want her to work so hard on it. And instead you just say, oh, I just want pasta or something. Your mom, in reality, would actually be so happy to cook you your favorite dish on your very special day. So don't keep your requests to yourself. Tell your mom about it. Tell your mom what you want. It'll make her happy for sure. So you should do that in any case. You should politely ask the other person for what you want, and they will definitely either give you it in return or politely tell you that it may not be possible or there's some other problem. Another example is going shopping. You go shopping with one of your family members or a friend, and they might pick out something for you, and they might say,
this would look really good on you. But when you look at that, you don't really like it. You can politely tell them that, I don't really like this. Can we find something else? And they will definitely try to find something a lot better and something that you will definitely like. And one thing I have found, especially with my parents, is that they are a lot more happy when I get something that I really like instead of me getting something that I don't really like. But I just say, you know what, I'm gonna buy it anyway. So I have another example, and this one might be a little bit weird to talk about, but working in groups at school. This is a little bit difficult to talk on because in groups at school, there's usually one person who's very bossy and says, this has to be this way, this has to be this way, that's it. If you tweak something a little bit, they'll be like, no, what are you doing? Why are you doing that? It's completely wrong. But you should also not be that shy person in the corner up doing absolutely nothing, because that is not good either. You need to speak up and you need to ask for what you want, and you also have a right to do so because you're a member of the group. So you can politely ask them, can we change this? Can we add this? Can we do this? And they will definitely politely speak to you in return, because the golden rule is treat others the way you wish to be treated. And if it was possible and if they liked it, they'll be like, sure, we can do that. But if they thought of it as not so great, they might say, maybe we can change that idea a little bit, or no, I don't really like it. I am not very social in terms of working with others. I like to work alone a lot more, and that's why I work a lot more individually at school, which I am trying to fix, and I'm trying to interact more with others. However, it is something that I do struggle with because I don't like the bossy person in the group at all. And it's difficult to work with a lot of people because a lot of people have a lot of different opinions and thoughts. حالا دوستای عزیز یک وقفه کوتاه میگیریم و به بخش دوم ما رسیدیم دوستای عزیز و این بخش ما راجع به فایده‌های صبح وقت خیستن است که بسیار زیاد فایده داره صبح وقت خیستن، و این بخش مخصوص دوستای عزیز است که تا وقت خواب میشن در روزایی که باید از یک ذره وقت بخیزن. اولین فایده ایست که ما را اجازه میده تا که به بسیار آرامی و خوشی بیدار شویم و به بسیار آرامی و خوشی روز ما را آغاز کنیم. چطور؟ از خاطر که کلگی خواب است و ما میتونیم که هر کار خود به آرامی و خوشی کنیم. فایده دوم ما ایست که صبح وقت خیستن اجازه میده تا که ما هر کار خود انجام بدیم. اگه کارخانگی ما مانده باشه از شب میتونیم که انجام بدیم. میتونیم برای طول روز آمادگی بگیریم که خود در این وقت من اینی کار انجام میدم، در این وقت این کار انجام میدم. و مزاحمت نیست. و از نگاه مزاحمت من چی میگم؟ یعنی تلویزیون روشن نیست که اوشتان طرف تلویزیون بره، یا گپ زدن نیست که اوشتان طرف گپ زدن یکی بره و سرصدا نیست. فایده سوم ما ایست که امرای نمرای مکتب ما کمک میکنه. باورتان میشه؟ باور من شد. از خاطر که من صبح وقت خیستن که شروع کردم، من دیدم که زیادتر میتونستم که آمادگی بگیرم برای امتحان یا پریزنتیشن ها و او امرای نمرایم زیاد کمک کرد. از نگاه شاگردای امتحان داده شد و تقریبا نیم شاگردا تا وقت شدن، باز نیم شاگردا از در وقتتر میخیستن. اونمو نیم شاگردای که وقتتر میخیستن تا 25% نمرایشان بلند بود.
اینمی امتحان سر شاگردای پنتونم آمد که نیمشان تا وقت خواب می شدن و نیمشان وقت تر می خیستن. 1 GPA پوینت بلند شد نمرهشان. 1 GPA پوینت. آخرین فایده صبح وقت خیستن است که اجازه میده تا که ما چای صبح نوش جان کنیم. من زیادتر وقت میبینیم که شاگردا اگر نه وقت میخیزن چای صبح نمیخورن یا اگر چیز میخورن بسیار یک چیز خورد مثلا یک تا سیب یا یک تا گرانولا بار که این قدر چای صبح صحیح نیست. از اون خاطر صبح وقت بخیزین تا که چای صبح بتانه نوش جان کنین تا که انرژی داشته باشین برای طول روز. In this part of the show, I would like to talk about the benefits of waking up early. And this part of the show is especially great for those of you who sleep in on days where you need to wake up a little bit earlier. And waking up has lots of benefits that are definitely going to be surprising to you. The first is that you'll probably wake up in a very quiet environment, and it's a great way to start your day. It's a great way to start your day very peacefully and happily because everyone's asleep and no one's there to bother you. The second pro about waking up early is that you are able to get things done and there are no interruptions. And by interruptions, I mean the TV, someone talking, fights going on, etc. So it's great to wake up early so you can get things done. And by getting things done, I mean leftover homework from the other night or get ready for the day ahead. For example, planning out, okay, I'm going to do this at this time. I'm going to wear this at school, for example, or some other things you can get done. And you can also be very organized in them by waking up early. The third pro about waking up early is that it actually helps boost your grades. There were some tests and studies done on university students and just students in public school and high school, and half of the students would sleep in while the other half would wake up a little bit earlier and get things done. And that half that woke up a little bit earlier saw a 25% increase in their grades. 25%. And in terms of university points, 1 GPA point, 1 whole GPA point up just by waking up early and getting things done. And our final pro is that it allows us to eat breakfast. Now, breakfast is essential and we need to eat breakfast so that we are energized and ready for the day. And I've usually seen people when they sleep in and they don't have that much time to get ready in the mornings, they either skip breakfast or they eat something very small like a granola bar or an apple. And that is not the most nourishing and nutritious. It is nutritious like an apple. However, it is not what your body needs to start the morning. You should have a nice, good breakfast. حالا به بخش سوم ما رسیدیم دوستای عزیز و براتون رسومی ای هفته برنامه نگینه را نشان میدم که قسمی که میبینین یک دانه کتاب است که باز شده و در بینش قسم درخت است و گل است و خانگک است. اما قسمی که میبینین این درخت فکر نمی کنم که در قسم دنیای که ما حال زندگی میکنیم. البته خداوند هر کار انجام داده میتونه، اما قسم درخت کدام وقت فکر نمیکنیم دیده باشین. این یک پیام داره، این رسامی ما ایست که وقتی که کتاب میخوانین حتما در یک دنیای دیگه میرین و کتاب هر قسم قصه داره. با کتاب نوشته کردن و خواندن گفته از مردم ایمیجینیشن تان کلانتر میشه و بسیار زیاد کریئیتیو گفته از این مردم میشه. من نمیفهم که ایره داری چی میگیم کریئیتیو، اما تو گفتم در انگلیسی. اگر خوشتان آمده رسومی هفته برنامه نگینه‌ها لطفاً لایک کنین در صفحه فیسبوک و اینستاگرام ما و
تشکر از دوستایی که ما را همراهی کردن در فیسبوک و اینستاگرام. This is the Neginaha drawing of the week I would like to talk about, and as you can see, it is a book wide open, and inside there are some trees and plants and stuff that you probably never seen in the world before. Of course, Allah subhanahu wa ta'ala can do anything and create anything. However, you've probably not seen this type of tree. And the meaning behind this drawing is that when you read, you go into a completely different world, and everything's possible when you read and you write, and that reading helps with your imagination and makes you more creative. So you should definitely read. If you like this drawing, please like it on our Facebook and Instagram page. And thank you to all those lovely friends of us who have supported us and been with us all along and have liked all of our pictures. حالا دوستای عزیز میخوایم تشکری کنم از این شخصایی که ما را همراهی کردن در صفحه فیسبوک نگینه‌ها و ما را تشویق کردن به کار. رسامیم لایکایشان زیاد بودی هفته. بسیار تشکر از کاکا سالم جان، کاکا مصطفی الکوزی جان، پرنسس اینور جان، کاکا مقدوم جان، کاکا نصار جان و کاکا محمد خالد جان. از لایک هایی که در پروگرامم کسایی که پروگرامم لایک کردن وقتی که نشر کردیم در فیسبوک: کاکا شفیق احمد جان، کاکا سالم جان، خاله فریبا جان، کاکا صدرالدین جان، کاکا نصار جان و کاکا یعقوب جان. از شعر زیبای خانم سما که نشر کردیم در صفحه فیسبوک ما، تشکر از لایکای خاله بیزی جان، کاکا نجیب جان، کاکا مکدوم جان، کاکا نصار جان، کاکا سالم جان و تشکر از دوستایی که لایک کردن صفحه فیسبوک نگینه‌ها را این هفته: کاکا غفور مجری جان، کاکا یاسین جان و کاکا طارق فهیمی جان. تشکر از دوستایی که رسامی ما را در اینستاگرام لایک کردن: توانا دوست عزیزم، خاله حسینه جان، خاله امیرا جان، خاله بینیزه جان و کاکا سالم جان. و تشکر از کاکا نجیب جان که فالو کرد صفحه اینستاگرام ما را. لطفاً فراموش نکنین تا که ما را لایک کنین در صفحه فیسبوک نگینه‌ها و فالو کنین صفحه اینستاگرام داشتین و لطفاً تشویق کنین نوجوانای عزیز تا که هم این کار انجام بدن. آخر برنامه رسیدیم دوستای عزیز. بسیار تشکر از توجهتان. لطفاً برنامه نگینه‌ها را از دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین و فراموش نکنین که میتونین که تلویزیون امید 24 از طریق وبسایت ما 24 ساعت لایو ببینین. دیگه الله نگهدارتان.